بسم الله الرحمن الرحیم. این دویمه ویدیو هسته که انسان چرا از مذهب و از دین بعض اوقات فرار مونه. بعضی انسان میگرنه من سوشال میدیا که تو هر چی مطلب خوبم بدی اینها را مورد تمسخر قرار میده، مورد مذاق قرار میده. اینها یک گویا که از دین فرار کردن، اینها از دین از مذهب فرار کردن. واقعا علت چی است؟ عوامل و فاکتورش بسیار زیاد است. ما اولنیش گفتم در خدمت عزیزان که شهوت پرستی و شهوت رانی یا دنیا پرستی هم میتونی بگیشه. کلانترین وجهش است که انسان از دین فرار مونه. به هر حال انسانی که در فکر شهوت خوب باشه، مذهب یا دین بعضی از رکاوٹ ها را، بعضی از آزادی ها را کم ذره لیمیت میره، مطلب محدود مونه. او ترسی از ترس از چون که شهوت ران است نمیخواه که دین را قبول کنه، چرکی از بعد احکامات را بهشی عمل کنه. دویم اینکه ضعف معرفت که این تقریبا کم منیشی میچ مونه اینا، من کم ذره یک جاهای مطلب مطالب شاید یک معلوم شنه، لیکن خب به هر حال او شهوت ران است. این ضعف معرفت است. ضعف معرفت اگر معرفت میداشت خب هم شهوت ران نمود. لذا جوانهای عزیز نسبت به دین، نسبت به تعلیمات اسلامی اینها مطالعه بسیار کم داره. حتی در مسائل دنیوی هم میگن جوانها را مطالعات و ریسرچ بسیار کم است. لذا وقتی که شبهه ایجاد شد، لذا وقتی که میگن یگو کس قوم پرستا یا دیسی سیکولر افراد اینها یگو شبهه لمنی سوشال میدیا اندختک از اول بچون که اینها مشغول سوشال کلیپس و ریلز و فیلمز و غیره هسته. از دیگه طرف وقتی که شبهه را روی شدن و علمی کافی هم ندارن که علما هم که رجوع نمونن، اینها که کتاب هم که رجوع نمونه، این شبهه خود به خود سبب میشه که اینا از دین و از اسلام و از مذهب فرار کنن و میگن که هیچ طور دین است که ما این شبهه مثلا برای شده یک کس نمیتونه جواب بده. در حالی که واقعا امروز دنیای تکنولوژی هسته و نیت و سایت ها و بسیار سایت ها درست هم شده که جواب ها اونجا موجود است، لیکن اینها همت نمونن. اما که بعضی از مذهبی ها واقعا همت نمونه که ریزه سوال را از مو بعض اوقات پرسانه، چون که بعض اوقات مو مصروف هستی جواب دادن نمیتونی، ناراض هم میشه. خب بابا برو توضیح مسائل تو کو بعض اوقات برو گوگل را کسته برچی کم سے کم سایت های اما موضوع بزن 10 مقاله ما یا جواب تو بسیار اسپسیفیک جواب تو کسته ملاو میشه. خب به هر حال متاسفانه جوانها چون معرفت چی کم است و از خاطر زیرا با گفتم شبهات هم زیاد است، اینها امو جواب را ملاو که نشد، آهسته آهسته از دین بیزار میشه و از دین فرار مونن. حتی همین دیسی سیکولر افراد ها ما قبلا ویدیوز جور کردم، مطالب را گفتم که واقعا همین شموها که که بر فرض که بگیم سیکولاریسم صحیح است و این سیکولاریسم مثلا امو دین را که استم در مسائل فردیشی مربوط است یا سیکولاریسم میگه که هر کدام در مطابق امزو مذهب خو زندگی کنه، تبعیض نباشه یا دیسکریمینیشن نباشه، اینا در جای خو مثلا شما بر فرض که در حق باشین، لیکن از اول بر شما هم رفتین امو نقد سیکولاریسم از نگاه دینی او را مطالعه کردین یا صحیح معنی تعلیمات اسلامی که لاکا میلیون ها کتاب نوشته شده است، مقاله ها لیکای شده، شما حقیقتا رفتین اونها را هم تحقیق کردین و گفتو برایش یک دیسکشن منی خو کردین یا نه نکردین دیگه. لذا شما معرفت چون که ندارین از دین آهسته شما فرار مونین. موضوع رو میگنی واقعا بسیاری از کافرها، بسیاری از اهل کتاب، اونایی که انسان در سوشال میدیا من یوتیوب و غیره میگن که امو ریزن خو که بیان نمیگه تو چرا شیعه شدی یا چرا مسلمان شدی، میگه ما بعد از تحقیق، بعد از ریسرچ، ما بعضیش میگه اینی آیه قرآن رو رفتم ریسرچ کردم، بعضیش میگه اینی کتاب رو ما ریسرچ کردم، بعضیش میگه فلان مطلب رو ما در اسلام دیدم. اما ما گفتم نه، مکتب صحیح یا دینی صحیح امی اسلام است. خاصا اونایی که کم زیادتر گهرت ریسرچ کردن اونها مذهب اقر قبول کردن. نمی تیجانی صاحب که کٹر وهابی بود، خب این مایا کدی علامه باقر صدر رحمت الله علیه شهید مظلوم کدی ازی گفتو شنید مونه و ریسرچ مونه از بعد مایا شیعه مشه و بسیار کتاب ها
برای حمایت از شیعه لیکایی مونه و برای ثابت کدوی ولایت علی علیه السلام کتاب ها را لیکایی مونه و از اول برای وهابیا بسیار اتیک ها مونه. خب این رفته از یک ریسرچ بات که است رفته در این نقطه رسیده که مذهب حق همین مذهب تشیع هست. شما دیسی سیکولار افراد چقدر تحقیق کردین، چقدر ریسرچ کردین، چقدر کتاب های مثلا تفسیری را علامه طباطبایی را، کتاب تفسیر نمونه را یا کتاب های اقتصاد نای شهید باقی صدر خواندین، اما نقطه نگاه دینی را چقدر طرفش توجه دادین؟ ندادین. و ما خبر هستم که شما اصلا مادر پدر آزادی را میخواین، که ما باید دخترو کنار ما باید باشه، ما باید مخلوط نظام تعلیم باشه که ما پراس دل خورم برکنم لذت های شهوت های خورم ما لذت بگیرم بریشی دین اگر اماد اینی مسائل پیش میاد. شما خودون خوب بازی میدین، زندگی یک بار میلاو میشه و اورم شما درو بهانه گیری مونین و متاسفانه درو غلط را انتخاب کردین و غلط را درو مورین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.